بسم الله الرحمن الرحیم. مرور فصل 1 ریاضی پنجم دبستان، صفحه 19، قسمت دوم. سوال 4. در الگوی زیر اگر شکل‌ها به همین ترتیب ادامه پیدا کنند، شکل چهارم چگونه است؟ آن را رسم کنید. شکل اول از 6 تا چوب کبریت ساخته شده، یعنی 6 تا شکل اول چوب کبریت داره. دوباره همین شکل یه دونه اضافه شده، پس 6 تا به علاوه 6 تا میشه 12 تا چوب کبریت. شکل دوم. برای شکل سوم 3 تا از این شکل ها داریم، پس 3 تا 6 تایی 12 تا به علاوه 6 تا میشه 18 تا چوب کبریت. و شکل اول نگاه کنیم، 6 تا چوب کبریت داشت، یعنی شماره شکل ضرب در 6 یه دونه شکل داره. شکل دو تا از این شکل ها داره، پس 2 تا 6 تایی 2 ضرب در 6. شکل سوم 3 تا از این شکل ها داره، پس 3 ضرب در 6 میشه. شکل چهارم هم همون 4 ضرب در 6 4 تا از این شکل ها خواهد داشت، پس 24 تا چوب کبریت این شکل رو میسازه. تعداد چوب کبریت ها، پس شماره شکل ضرب در 6 شد. شماره شکل ضرب در 6. حالا گفته شکل دهم با چند چوب کبریت ساخته میشه. شماره شکل اگه 10 باشه 10 ضرب در 6 میشه، پس 10 تا 6 تا چوب کبریت میشه 60 تا چوب کبریت برای شکل دهم هست. شکل دهم از 60 چوب کبریت ساخته میشه. سوال 5. در شب یلدا در شهر مقدس مشهد خورشید در ساعت 16 و 20 دقیقه غروب میکنه و در ساعت 6 و 39 دقیقه روز بعدش 6 و 39 دقیقه طلوع میکنه. بین این گفته در مشهد چند ساعت و چند دقیقه است بین این شب، یعنی شب یلدا. از غروب خورشید تا طلوع خورشید رو ساعتش محاسبه میکنیم به دقیقه و ساعت، پس طول مدت این شب رو با هم حساب میکنیم. نیمه شب یعنی ساعت 24 شب یا صفر نیمه شب، اینو از غروب خورشید تا 24 شب رو حساب میکنیم که جمعش میشه 7 ساعت و 40 دقیقه. 6 ساعت که از 6 تا 12 شب هست. گفته از ساعت 16 تا 24 محاسبه کنیم، 16 و 20 دقیقه تا 24 میشه 7 ساعت و 40 دقیقه. بعد از ساعت صفر هم که روز تغییر میکنه، از صفر شروع میشه تا 6 و 39 دقیقه، پس این ور هم 6 و 39 دقیقه خواهد بود. این دوتا ساعت رو با هم جمع کنیم، طول مدت این شب به دست میاد. پس 7 ساعت و 40 دقیقه به علاوه 6 ساعت و 39 دقیقه میشه 40 دقیقه به علاوه 39 دقیقه از 60 دقیقه بیشتر میشه، یعنی میشه 79 دقیقه. 79 دقیقه از 60 دقیقه بیشتره، پس به ساعت و دقیقه تبدیل میکنیم این 79 دقیقه رو، میشه 60 دقیقه به علاوه 19 دقیقه میشه 79 دقیقه. 60 دقیقه خودش 1 ساعت هست، پس 1 ساعت و 19 دقیقه همون 79 دقیقه است. دقیقه شو زیر ستون دقیقه می نویسیم، 19 دقیقه رو، بعد 1 ساعتش رو میبریم به ستون ساعت ها، جمعش رو حساب میکنیم. 1 ساعت به علاوه 7 ساعت میشه 8 ساعت، به علاوه 6 ساعت 14 ساعت میشه 14 ساعت و 19 دقیقه طول مدت این شب خواهد بود. سوال 6. قلب یک انسان بزرگسال به طول معمول در هر دقیقه 70 بار میتپه. تعداد تپش قلب در یک سال را حساب میکنیم. قبل از حساب کردن اون باید به سوالهای زیر جواب بدیم، بعد جمعش رو پیدا کنیم. تعداد تپش قلب در یک ساعت، چون هر یک ساعت 60 دقیقه است، پس 60 دقیقه به 70 بار ضرب میشه. 60 ضرب در 70 میشه 4200 بار در یک ساعت قلب انسان میتپه.
در یک شبانه روز چقدر میتپه؟ 4200 رو در 24 ساعت ضرب میکنیم، چون یک ساعت 4200 بار بود، 24 ساعت هم 4200 ضرب در 24 خواهد بود که 100,800 بار در یک شبانه روز قلب انسان میتپه. حالا در 365 روز چقدره؟ 365 روز همون یک سال هست، پس 100,800 ضرب در 365 کنیم جواب یک سال به دست میاد. پس جمعش میشه 36,792 بار قلب انسان در یک سال میتپه. سوال 7. پاسخ هر عبارت را با روش مورد نظر خود پیدا کنید. 12 تا 10,000 تا یعنی 12 ضرب در 10,000. پس 12 تا 10,000 تایی میشه 120,000. 100 تا 10,000 تا 100 ضرب در 10,000 کنیم میشه 1,000,000 تا، یعنی 1 ضرب در 1 میکنیم، به تعداد صفرها جلوی این 1 صفر میذاریم، 1 2 3 4 5 6 تا صفر بذاریم میشه 1,000,000 تا. 23 تا 100,000 تا، 23 ضرب در 100,000 کنیم، 23 ضرب در 1 میشه 23، 5 تا هم صفر جلوش میذاریم، جمعش میشه 2,300,000 تا. 15 تا 10 میلیون، 15 ضرب در 10 میلیون کنیم، 15 ضرب در 1 میشه 15، بعد 7 تا هم صفر جلوش میذاریم، بعد 3 تا عدد رو جدا میکنیم، 150 میلیون تا خواهد بود. صفحه 19 مرور فصل تمام شد.